به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. فیروز احمد امیری هستم، مدرس زبان فرانسه. امروز رسیدیم در بخش یا در درس 25 که یک مکالمه زیبایی از دوستاهای کلودیا، صوفی یا ماری یا ماری با هم دیگر میخوانه. پیش از شروع درس دوستای عزیز همراه با یک کتابچه و یک قلم باشیم، به خاطر از اینکه اگر جا ترجمه رو متوجه نشدیم یا میخواستیم ترجمه رو بنویسیم فراموش نکنین که یادداشت کنین به خاطر یادگیری بهتر، و همچنین کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنیم و به دوستان خود هم پیشنهاد بدین لطفا. درس امروز ما مربوط به رفتن به سینما هست. ساختی و سینما یا خارج شدن به خاطر سینما یا رفتن به سینما. خب nous sommes vendredi. Claudia et Sophia sont dans leur appartement. Le téléphone sonne et Sophia répond. Nous sommes vendredi. ما در جمعه هستیم. Claudia et Sophia sont dans leur appartement. Sophia و کلودیا در آپارتمان خود هستند. Le téléphone sonne. تلفن زنگ میخوره. Sophia répond. Sophia جواب میده. Allô Marie. Allô, bonjour, c'est Marie à l'appareil. سلام، این ماریه که صحبت میکنه. Sophie. Bonjour Marie. Comment ça va depuis mercredi? چطوری ماری؟ از چهارشنبه به این طرف یا از چهارشنبه قبل به این سو. ماری. کمسی کمسا، نه خوب نه بد. Sophie. Qu'est-ce que se passe? چی چیز اتفاق افتاده یا چی چیز پیش آمده؟ Qu'est-ce que se passe؟ چی چیز پیش آمده یا چی اتفاق افتاده؟ ماری جواب میده. Rien de grave، چیز جدی نیست. Mais ولی c'est difficile de parler français de toute la journée et je suis un peu seul. میگه خیلی مشکل برای من صحبت کردن همه روز و من همچنین تنهایم. دوباره میخوانیم، یک مرور میکنه. rien de grave، چیز جدی نیست. mais c'est difficile، این برای مشکله. de parler français toute la journée، با صحبت کردن فرانسوی هر روز. et je suis un peu seul، و من همچنین تنهایم. Sophie. tes camarades de chambre و هم اتاقی اتاقت. Marie. Eh bien, justement, je m'entends pas avec elles. Elles ne sont pas très sympathiques. Elles ont toutes un groupe de copains, mais les présente pas. Elles sont très distantes. En plus, elles ne rangent jamais rien. Et je passe mon temps à nettoyer à l'appartement. خب دوباره میخوانه. Eh bien justement، خوب فقط je ne m'entends pas avec elle، من خود راحت احساس نمی کنم همراه از اونا.
ils ne sont pas très sympathiques. آنها خیلی مهربان نیستند. ils ont tout un groupe. آنها یک گروهی هستند. des copains. آنها یک گروهی از دوستای خود هستند. copains دوستان میشن. mais ne me les ont pas présentes. آنها را به من معرفی نمی کنند. ils ont très distant. آنها فاصله میگیرن یا فاصله را حفظ میکنن. en plus به اضافه ils ne rangent jamais. آنها هیچ چیز را مرتب نمی کنن. rien هیچ چیز و هرگز. je passe ما سپری میکنم. mon temps وقت خود را ان نتوی الپارتمان به تمیزکاری ساختمان. ببخشید. صوفی اینجا جواب میده. خب ما پوور بیچاره من. اله خوب. نتون فپا توجه نکن. quand les cours vont commencer موقعی که صنف‌ها یا درس‌ها شروع شد tu vas rencontrer beaucoup de gens. تو ملاقات خواهید کرده خیلی از مردم ها را. te faire plein d'amis. تو خیلی از دوستها را خواهید داشت یا میسازی در اینجا میشه ولی در حقیقت او خواهید داشت میشه. en attendant کلودیا et moi به همین ترتیب کلودیا و من allons سینما میخوایم بریم به سینما. ce soir est-ce que tu veux venir avec nous. آیا تو میخوای بری همراه ما؟ ماری جواب میده. c'est vraiment génial. واقعا عالیه یا فوق العاده است. oui bien sûr. بله البته. je veux bien. من خیلی دوست دارم. à quelle heure et où. ساعت چند و به کجا. از این معلوم میشه که مری بسیار یک دوست پایه‌ایه. یعنی به این معنی که هر چی که دوستای بگن این بسیار قبول میکنه. دختر خوبی معلوم میشه. خب صوفی on peut se retrouve. ما هم دیگر را خواهیم دید. à 8 heures. ساعت 8 et à 8h15. ببخشید دوستان. à 8h15 ساعت 8:15 devant le cinéma. جلوی سینما که نام موضوع هست قمانو یا گمانو. به جلوی سینمای همی اسم که هست sur les Champs-Élysées. به روی یا جلوی شانزلیزه. ça te va. این برات خوبه. ماری باز میگم سوپر عالی است. quelle station de métro est به کدام موقعیت ایستگاه مترو یا به کدام مترو هست. به کدام مترو و به کدام استیشن مترو. صوفی Champs-Élysées de Champs-Élysées کلمانسو. شامزلیزه یکم اسم آدرسه. خب ماری formidable عالی یا بی‌نهایت عالی یا بسیار عالی. merci beaucoup. سپاسگزارم یا تشکرات. pour l'invitation. به خاطر دعوت کردن. pour l'invitation. به خاطر دعوت کردن. ça me fait plaisir. این مرا خوشحال خواهد کرد. صوفی از ce soir تا شب یا شب میبینمت. خب il est 8 heures. ساعت 8 شد.
et Marie est dans le métro و ماری در داخل مترو است. dans le métro parisien در داخل متروی پاریسی ها یا پاریسی هست. پاریس میشه، پاریزیان کسایی که در پاریس بوده باش میکنه. اله آن قاطق او دیر شده یا بالای از او دیر شده. ادومان سون شما و راه خور میخوای جستجو کنه یا درخواست بده، میخوای راه رو بپرسه. مری اسکوزمو مادام از یک خانم پرسان میکنه، ببخشید خانم. savez-vous quel métro je dois prendre pour aller à la station Champs-Élysées کلمانسو؟ ببخشید خانم، آیا میدانید کدوم مترو را باید بگیرم به خاطر رفتن به استیشن شانزلیزه کلمانسو؟ خانم میگه دم. خانم non désolé je ne sais pas demander à quelqu'un d'autre. متاسفم نمیدانم، از کسی دیگری بپرسید. ماری دوباره باز از یک دیگه میپرسه. excusez-moi monsieur، ببخشید آقا. je crois que je suis perdu، من فکر میکنم گم شدم. je sais d'aller de Champs-Élysées کلمانسو، من تلاش میکنم که برم به شانزلیزه کلمانسو. آقا جواب میده monsieur mais vous n'êtes pas dans la bonne direction، و شما نیستید در موقعیت خوب یا شما در موقعیتی که میخواید برید نیستید. est-ce que vous avez un plan de métro؟ آیا شما یک نقشه مترو دارید؟ ماری وی والا، بله اینجاست. خب آقا صحبت میکنه. alors voyons nous sommes ici. خب سپس ما اینجا هستیم. vous devez، شما باید changer de quoi، شما باید موقعیت خود را تغییر بدید. prendre de la direction de porte la chapelle. با لا شاپل همگی ما شما آشنایت داره. شما دایرکشن یا خط پخت لا شاپل میگیرین. شانج الی استیسیون کانکورد، به اسگای به کانکورد او رو چنج میکنه. پی پرون لا دیرکسیون لا دیفانس، و سپس دایرکشن یا خط لا دیفانس میگیرید. ماری اینجا جواب میده مرسی بکو میسیو، سپاسگزارم آقا. خب je vous en prie mademoiselle، خواهش میکنم خانم، یا ببخشید خواهش میکنم دوشیزه. دخترایی که هنوز ازدواج نکرده باشم به اونا میگم مدمزل. خب بر صورت il est 8h20، ساعت 8:20 است. il est 8h25، ساعت 8:25 است. quand Marie arrive au cinéma، موقعی که ماری به سینما رسید. کلودیا et Sophie l'attendent، کلودیا و سوفیا منتظر او بودن. ماری désolé je me suis perdu dans le métro، متاسفم یا ببخشید من گم شده بودم به داخل مترو. صوفی ce n'est pas grave، زیاد جدی نیست. nous sommes encore en avance، ما به هر حال جلویم. le film est à 9h،
فیلم به ساعت 9 موان لو کار فیلم 15 دقیقه به 9 شروع میشه. لو فیلم ا 9h moins quart فیلم ساعت 15 کم 9 شروع میشه. ماری qu'est-ce que on va voir چه چیزی ما خواهیم دید؟ منظور از این فیلم کلودیا جواب میده. Le dernier film de Luc Besson آخرین فیلم لوک بسون. خب ماری لوک بسون j'adore ces films. ما لوک بسون ما عاشق فیلم های از اینم یا ما شیفته فیلم های از اینم. Après les films, بعد از فیلم les filles vont aller dans un petit restaurant un petit restaurant. بعد از فیلم دخترها میرن به داخل یک رستوران کوچک. کلودیا alors qu'est-ce que tu penses de ce film؟ کلودیا میگه خب چی فکر میکنی درباره این فیلم؟ سوپر نه؟ سوپر بود یعنی عالی بود نه؟ ببخشید صوفی جواب میده Oui, j'adore le discours et l'histoire. ما عاشق داستان و حرکات بودم. Et vraiment intéressant واقعا دلچسب بود. En plus به اضافه l'acteur principal est très mignon. و به اضافه هنرپیشه ی نقش اول خیلی جذاب بود. ماری on parle de mignon. خب بس از جذابیت شد. qu'est-ce que vous pensez de Patrick؟ به چی شود؟ ماری به فکر پاتریک دوست صوفیه داشته باش. کلودیا خنده میکنه. ها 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 ça devient intéressant. این خیلی جذاب شد یا جالب شد. صوفی گپ میزنه تو بون گوت میگه تو جذاب شناسی یا جذابیت ها خوب میشناسی یا داری. il est très mignon. او خیلی جذابه. tu veux que تو میخوای که من tu veux que je تو میخوای که من demande à Eric si il a une petite amie. اگر تو میخوای که من از اریک دوست پاتریک بپرسم که آیا پاتریک دوست دختر داره یا نه. داشته باش. ماری نه جوتون بخیر خواهش میکنم. ژل کنه من او را میشناسم. اپین من خیلی او را یعنی به امپن یعنی خیلی کند میشناسم. یک چیزی که مثلا بندش داشته باشه او قسمه. ژل تخوف سامپا من او را خوب دیدم یا خوب دریافت کردم. سی تو همین. کلودیا واو و سامپا منیو بله خوب و جذاب. on sait comment ça commence. ما میدانیم چطور شروع می شود. منظور از این چطور از رابطه ها از کجا به کجا شروع میشه. اگر شما بهتر از من میفهمید. صوفی en tout cas به هر صورت یا به هر حال sortir avec un français est le meilleur façon pour le meilleur façon d'améliorer de ton français. en tout cas به هر صورت sortir avec un français بیرون شدن یا خارج شدن همراه یک فرانسوی ال هست
la meilleure façon بهترین وقت یا بهترین لحظه améliorer ton français بهترین لحظه برای اضافه کردن یا یادگیری یا فراگیری زبان فرانسوی خودت. مثل قبل، مثل همیشه ما 5 سوال اینجا از در داخل ایچ شاپیت ما آماده کردم و شما هم میتونین به این سوالات جواب بدین. سوال اول: Qu'est-ce que se passe avec Marie؟ چی چیز اتفاق افتاد همراه مری در داخل ترن؟ Quels sont les problèmes avec ses camarades de chambre؟ چی چیز مشکلات داشت، چی مشکلات مری داشت همراه هموطاقی خود، Pourquoi est-ce que Marie est en retard؟ چرا مری en retard رسید؟ به خاطر چی دیر رسید مری؟ کی پاتریک کی بود؟ دوستی کدوم یکی از دخترها بود؟ Est-ce que Marie veut sortir avec lui؟ آیا مری همراه او بیرون خواهد رفت یا نه؟ خب دوستای عزیز، این بود از درس امروز ما. امیدوارم یک چیزی با هم دیگر برداشت کرده باشیم و فراموش نکنیم دوستای عزیز صفحه یوتیوب ما را که همین اکنون شما مشاهده میکنین لطفا سابسکرایب کنین و همچنین به دوستای خود هم پیشنهاد کنین برای کسایی که خواهان فراگیری زبان فرانسوی هستند و خیلی خوشحال میشم که شما را در کانال خود داشته باشم تا درس‌های بعدی شما را به خداوند منان میسپارم.